به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل سوم. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، میخواستم به خاطر گوش کردن ویدیوهای قبلی از شما تشکر کنم و از شما همراهان عزیز کانال متاترون میخواهم در صورتی که کتاب مورد نظری میخواهید خوانده شود، در قسمت نظرات هم نظرات ارزشمندتان را، همین که اسم کتابی را که می‌خواهید خوانده شود به همراه نویسنده آن برای ما کامنت کنید. در صورت امکان حتما خوانده می‌شود. امیدوارم تا اینجا توانسته باشم نقشی در اصلاح سبک مالی شما عزیزان ایفا کرده باشم. با تشکر کانال متاترون لطفاً لایک فراموش نشود. نیروی معجزه‌گر ذهن ناخودآگاه شما. قدرت ناخودآگاه شما بسیار زیاد است. این به شما الهام می‌بخشد، شما را راهنمایی می‌کند و اسامی حقایق و صحنه‌هایی از انبار حافظه را برای شما آشکار می‌کند. ذهن ناخودآگاه شما قلب شما را به تپش وامی دارد، گردش خون شما را کنترل می‌کند، هضم، جذب و دفع آن را تنظیم می‌کند. وقتی یک تکه نان می‌خورید، ذهن ناخودآگاه شما آن را به بافت، عضله، استخوان و خون تبدیل می‌کند. این روند فراتر از خرد خردمندترین مردی است که روی زمین راه می‌رود. ذهن ناخودآگاه شما تمام فرایندها و عملکردهای حیاتی بدن شما را کنترل می‌کند و پاسخ همه مشکلات را می‌داند. ذهن ناخودآگاه شما هرگز نمی‌خوابد و هرگز آرام نمی‌گیرد. این همیشه در کار است. شما می‌توانید قدرت معجزه‌آسای ذهن ناخودآگاه خود را با بیان صریح قبل از خواب به ذهن ناخودآگاه خود که می‌خواهید یک کار خاص انجام شود کشف کنید. شما بسیار خوشحال خواهید شد که دریابید نیروهای درون شما آزاد خواهند شد که منجر به نتیجه مطلوب می شود. بنابراین در اینجا منبع قدرت و خرد است. شما را با قدرت مطلق یا قدرت حرکت دهنده جهان در ارتباط قرار می دهد. سیارات در مسیر خود قرار دارند و باعث تابش خورشید می شوند. ذهن ناخودآگاه شما منشأ آرمان‌ها، آرزوها، اصرارهای نوع دوستانه شماست. از طریق ذهن ناخودآگاه بود که شکسپیر حقایق بزرگی را که از مرد معمولی روزگار خود پنهان مانده بود درک کرد. بدون شک این پاسخ ذهن ناخودآگاه وی بود که باعث شد مجسمه ساز یونانی فیدیانس زیبایی، نظم، تقارن و تناسب را در مرمر و برنز به تصویر بکشد. این رافائل هنرمند ایتالیایی را قادر به نقاشی مادوناست و لودینگ ون بتوون را برای ساختن سمفونی ها قادر ساخت. در سال 1955 یک نفر در دانشگاه جنگل یوگا ریشکش هند سخنرانی کرد و در آنجا با یک جراح مراجعه کننده از بمبئی گفتگو کردم. او در مورد دکتر جیمز استایل جراح اسکاتلندی به من گفت که قبل از کشف اتر یا سایر روش‌های بیهوشی در بنگال کار می‌کرد. بین سالهای 1843 و 1846 دکتر استایل حدود 400 عمل عمده از انواع مختلفی مانند قطع عضو، از بین بردن تومورها و رشد سرطانی و همچنین عملهای چشم، گوش و گلو را انجام داد. تمام عملیات فقط با بیهوشی ذهنی انجام شد. این پزشک هندی به من اطلاع داد که میزان مرگ و میر بیماران بعد از عمل تحت عمل جراحی توسط دکتر استایل بسیار پایین است. احتمالاً 2 یا 3%. بیماران هیچ دردی احساس نکردند و در طی عمل جراحی هیچ کشته‌ای مشاهده نشد.
دکتر استایل به ذهن ناخودآگاه همه بیماران خود که در حالت خواب آور بودند پیشنهاد کرد که هیچ عفونت یا بیماری سپتیک ایجاد نشود. شما باید به یاد داشته باشید که این عمل قبل از لویی پاستور، جونز لیستر و دیگران بود که به منشأ باکتریایی بیماری و علل عفونت ناشی از دستگاه‌های غیر استریل و ارگانیسم‌های خطرناک اشاره کردند. این جراح هندی گفت علت پایین بودن میزان مرگ و میر و عدم وجود عفونت که به حداقل ممکن کاهش یافت بدون شک ناشی از پیشنهادات دکتر استایل به ذهن ناخودآگاه بیمارانش بود. آنها مطابق ماهیت پیشنهاد وی پاسخ دادند. این بسیار شگفت‌انگیز است وقتی تصور می‌کنید که چگونه یک جراح بیش از 120 سال پیش قدرت‌های معجزه‌آسای ذهن ناخودآگاه را کشف کرده است. آیا وقتی متوقف می‌شوید و به قدرت‌های متعالی ذهن ناخودآگاه خود می‌اندیشید باعث نمی‌شود که شما دچار نوعی هیبت عرفانی شوید؟ ادراکات فوق حسی آن مانند ظرفیت بصیرت و غیب شنوی، استقلال زمان و مکان، ظرفیت رهایی شما از هر گونه درد، رنج و توانایی پاسخگویی به همه مشکلات را در نظر بگیرید. هرچند ممکن است باعث همه اینها و موارد دیگر برای شما آشکار می کند که یک قدرت و ذکاوت در درون شما وجود دارد که بسیار فراتر از عقل شماست و باعث می شود از عجایب همه چیز متعجب شوید. همه این تجارب باعث می شود که شما از قدرت معجزه‌گر ذهن ناخودآگاه خود شاد شوید و ایمان داشته باشید. ذهن ناخودآگاه شما کتاب زندگی شماست. هرچه افکار، عقاید، باورها، نظریه‌ها یا عقاید تعصب آمیز را در ذهن ناخودآگاه خود بنویسید، حک کنید یا تحت تاثیر قرار دهید، باید آنها را به عنوان تجلی عینی موقعیت، شرایط و وقایع تجربه کنید. آنچه را که در درون می نویسید در بیرون تجربه خواهید کرد. شما دو جنبه در زندگی خود دارید: عینی و ذهنی، مرئی و نامرئی، اندیشه و تجلی آن. فکر شما توسط مغز شما که ارگان ذهن استدلال آگاهانه شماست دریافت می شود. وقتی ذهن آگاه یا عینی شما فکر را کاملا بپذیرد، آن را به شبکه عصبی پشت معده که هوش ذهنی شما نامیده می شود می فرستد، جایی که نهادی نمی شود و در تجربه شما آشکار می شود. همانطور که قبلا گفته شد، ذهن ناخودآگاه شما نمیتواند بحث کند. این فقط از روی آنچه که روی آن می نویسید عمل می کند. این حکم شما یا نتیجه گیری ذهن آگاه شما را قطعی می پذیرد. به همین دلیل است که شما همیشه در حال نوشتن روی کتاب زندگی هستید، زیرا افکار شما به تجربیات شما تبدیل می شود. رالف والدو امرسون، مقاله نویس آمریکایی، گفت انسان همان چیزی است که در طول زندگی به آن فکر می کند. آنچه در ذهن ناخودآگاه تحت تاثیر قرار می گیرد بیان می شود. ویلیامز جیمز، پدر روانشناسی آمریکا، گفت که قدرت حرکت جهان در ذهن ناخودآگاه شماست. ذهن ناخودآگاه شما با هوش بی‌نهایت و خرد بی حد و مرز یکی است. از چشمه‌های پنهان تغذیه می شود و قانون زندگی نامیده می شود. هرچه ذهن ناخودآگاه خود را تحت تاثیر قرار دهید، مورد دوم آسمان و زمین را به حرکت در می آورد تا آن را تحقق بخشد. بنابراین باید آن را تحت تاثیر ایده‌های درست و افکار سازنده قرار دهید. دلیل این همه آشفتگی و بدبختی در جهان این است که مردم تعامل ذهن آگاه و ناخودآگاه خود را درک نمی کنند. هنگامی که این دو اصل به طور هماهنگ سازگار در صلح و همزمان با هم کار کنند، شما دارای سلامتی، خوشبختی، آرامش و لذت خواهید بود. وقتی ذهن آگاه و
ناخودآگاه با هم هماهنگ و مسالمت آمیز کار کند، هیچ بیماری و اختلافی وجود ندارد. مقبره هرمس با انتظار و احساس شگفتی زیادی افتتاح شد، زیرا مردم معتقد بودند که بزرگترین راز اثار در آن نهفته است. راز آن در درون بود تا بیرون، مانند بالا تا پایین. به عبارت دیگر، هر آنچه در ذهن ناخودآگاه شما تحت تاثیر قرار می‌گیرد در صفحه فضا بیان می‌شود. همین حقیقت توسط موسی، اشعیا، عیسی، بودا، زرتشت، لاوتسه و همه بینندگان روشن عصر اعلان شده است. حرکت و احساسات باید تعادل داشته باشند. همانطور که در بهشت ذهن خود، در زمین نیز در بدن و محیط خود دارند. این قانون بزرگ زندگی است. به عبارت دیگر، هر آنچه در ذهن ناخودآگاه شما تحت تاثیر قرار می‌گیرد در صفحه فضا بیان می‌شود. همین حقیقت توسط موسی، اشعیا، عیسی، بودا، زرتشت، لاوتسه و همه بینندگان روشن عصر اعلان شده است. حرکت و احساسات باید تعادل داشته باشند. همانطور که در بهشت ذهن خود است، در زمین نیز در بدن و محیط خود هست. این قانون بزرگ زندگی است. شما در تمام طبیعت قانون کنش و واکنش، استراحت و حرکت را پیدا خواهید کرد. این دو باید تعادل برقرار کنند. در این صورت هماهنگی و تعادل برقرار خواهد شد. شما اینجا هستید تا اجازه دهید اصل زندگی به صورت ریتمیک و هماهنگ در شما جریان یابد. میزان ورودی و میزان خروجی باید برابر باشد. برداشت و بیان باید برابر باشد. تمام ناامیدی شما به دلیل آرزوی برآورده نشده است. اگر منفی، مخرب و شرورانه فکر می کنید، این افکار احساسات مخربی را ایجاد می کند که باید بیان شده و راه خروجی پیدا کند. این احساسات از طبیعت منفی اغلب به صورت زخم، ناراحتی قلبی، تنش و اضطراب بروز می کند. اکنون ایده یا احساس شما در مورد خود چیست؟ هر بخشی از وجود شما بیانگر این ایده است. نشاط، بدن، وضعیت مالی، دوستان، موقعیت اجتماعی شما بازتاب کاملی از ایده است که از خود دارید. این معنای واقعی چیزی است که در ذهن ناخودآگاه شما تحت تاثیر قرار می‌گیرد و در تمام مراحل زندگی شما بیان می‌شود. ما با ایده های منفی که خود را با آن مشغول می کنیم به خود آسیب می رسانیم. چند بار با عصبانیت، ترس، حسادت یا انتقام جویی خود را زخمی کرده اید؟ اینها سموماتی هستند که وارد ذهن ناخودآگاه شما می شوند. شما با این نگرش های منفی به دنیا نیامده اید. ذهن ناخودآگاه خود را به افکار حیات بخش تغذیه کنید و تمام الگوهای منفی موجود در آن را از بین خواهید برد. با ادامه این کار تمام گذشته از بین می رود و دیگر به خاطر نمی ماند. ذهن ناخودآگاه بیماری بدخیمی پوست را بهبود می بخشد. یک شفابخشی شخصی همیشه متقاعد کننده ترین دلیل قدرت درمانی ذهن ناخودآگاه خواهد بود. بیش از 40 سال پیش با دعا بدخیمی پوست را برطرف کردم. درمان پزشکی نتوانسته بود پیشرفت آن را بررسی کند و به تدریج بدتر می شد. یک روحانی با دانش عمیق روانشناسی معنای درونی 139مین مزامیر را برای من توضیح داد که در آن میگوید در کتاب تو همه اعضای من نوشته شده اند که به طور مداوم شکل میگیرند، در حالی که هنوز هیچ کدام از آنها نبوده است. وی توضیح داد که اصلاح کتاب به معنای ذهن ناخودآگاه من است که تمام اعضای بدن من را از یک سلول نامرئی شکل و فرم میدهد. وی همچنین اشاره کرد که از آنجایی که ذهن ناخودآگاه من بدن من را ساخته، میتواند آن را دوباره ایجاد کرده و بر اساس الگوی کامل موجود در آن
بهبود بخشد. این روحانی ساعت خود را به من نشان داد و گفت این سازنده‌ای داشت و ساعت ساز قبل از اینکه ساعت به واقعیت عینی تبدیل شود ابتدا باید این ایده را در ذهن داشته باشد و اگر ساعت از کار افتاده بود ساعت ساز می توانست آن را تعمیر کند. دوستم به من یادآوری کرد که هوش ناخودآگاه که بدن من را ایجاد می کند مانند یک ساعت ساز است و همچنین دقیقاً می‌دانست چگونه همه عملکردها و فرایندهای حیاتی بدن من را بهبود بخشد و بازیابی و هدایت کند. اما مجبور شدم که ایده کاملی از سلامتی به آن بدهم. این امر به عنوان علت عمل می کند و نتیجه آن یک درمان است. من به روشی بسیار ساده و به شرح زیر دعا کردم. بدن و تمام اعضای آن توسط هوش بی‌نهایت در ذهن ناخودآگاه من ایجاد شده است. این می‌داند که چگونه من را درمان کند. خرد آن همه اندام‌ها، بافت‌ها، عضلات و استخوان‌های من را شکل می‌دهد. این حضور نامحدود شفابخشی در حال حاضر در حال تغییر دادن هر اتم از وجود من است که اکنون من را تمام و کمال می کند. من به خاطر بهبودی که می دانم اکنون در حال انجام است سپاسگزارم. کارهای هوش خلاق درون من فوق‌العاده است. من روزی 2 یا 3 بار با تکرار دعای ساده فوق با صدای بلند حدود 5 دقیقه دعا خواندم. در حدود 3 ماه پوست من تمام و کامل ترمیم شد. همانطور که می‌بینی تمام آنچه که من انجام دادم این بود که الگوهای حیات بخش از تمامیت زیبایی و کمال را به ذهن ناخودآگاهم هدیه می‌کردم. در نتیجه تصاویر منفی و الگوهای فکری را که در ذهن ناخودآگاه من جای گرفته بود از بین می بردم که دلیل همه مشکلات من بود. هیچ چیز بر روی بدن شما ظاهر نمی شود مگر در مواردی که معادل ذهنی آن برای اولین بار در ذهن شما وجود داشته باشد و در حالی که با آغشته کردن ذهن خود با عبارات مثبت پی در پی ذهنتان را تغییر می دهید، بدن خود را تغییر می دهید. این اساس همه شفابخشی هاست. کارهای تو شگفت‌آورند و اینکه روح من ذهن ناخودآگاه به خوبی می داند. ذهن ناخودآگاه چگونه تمام عملکردهای بدن را کنترل می کند؟ در حالی که بیدار هستید یا روی تخت خواب کاملا خوابیده اید، عملکرد بیوقفه و خستگی ناپذیر ذهن ناخودآگاه شما بدون کمک ذهن آگاه کلیه عملکردهای حیاتی بدن را کنترل می کند. به عنوان مثال در حالی که خواب هستید قلب شما به طور ریتمیک به تپش ادامه می دهد. ریه های شما آرام نمی گیرد و روند استنشاق و بازدم انجام می شود و به واسطه آن خون شما هوای تازه را جذب می کند و دقیقاً مانند بیدار شدن ادامه می یابد. ذهن ناخودآگاه شما فرایندهای هضم و ترشحات غده‌ای و همچنین سایر اقدامات مرموز بدن را کنترل می کند. موهای صورت چه خواب و چه بیدار به رشد خود ادامه می دهند. دانشمندان به ما می گویند که پوست در هنگام خواب بسیار بیشتر از ساعت بیداری عرق می کنند. چشمها، گوشها و سایر حواس شما در هنگام خواب فعال هستند. به عنوان مثال بسیاری از دانشمندان بزرگ ما در هنگام خواب جوابهایی درباره مشکلات گیج کننده دریافت کردند. آنها پاسخها را در خواب یافتند. اغلب اوقات ذهن آگاه شما با نگرانی، اضطراب، ترس و افسردگی در ریتم طبیعی قلب، ریه ها و عملکرد معده و روده تداخل می کند. این الگوهای فکری با عملکرد هماهنگ ذهن ناخودآگاه شما تداخل دارند. در صورت آشفتگی ذهنی بهترین روش این است که رها شوید.
آرام شوید و همچنان جریان فکری خود را حفظ کنید. با ذهن ناخودآگاه خود صحبت کنید و به او بگویید که با آرامش، هماهنگی و نظم الهی کار را بر عهده بگیرید. خواهید دید که تمام عملکردهای بدن شما دوباره نرمال می شوند. حتما با ذهن ناخودآگاه خود با اقتدار و اعتقاد راسخ صحبت کنید و مطابق با دستور شما خواهد بود. ذهن ناخودآگاه شما به دنبال حفظ زندگی شما و بازگرداندن سلامتی شما به هر قیمتی است. این باعث می شود فرزندان خود را دوست داشته باشید که همچنین نشان دهنده تمایل غریزی برای حفظ همه زندگی است. بگذارید تصور کنم شما به طور تصادفی غذای بدی خورده اید. ذهن ناخودآگاه شما باعث می شود که دوباره آن را پس بزنید. اگر ناخواسته مقداری سم مصرف کردید، قدرت ناخودآگاه شما آن را خنثی می کند. اگر خود را کاملا به قدرت شگفت انگیز آن بسپارید، کاملا به سلامتی باز خواهید گشت. چگونه ذهن ناخودآگاه می تواند برای شما کار کند؟ اولین چیزی که باید درک کنید این است که ذهن ناخودآگاه شما همیشه کار می کند. این شب و روز فعال است، خواه به آن عمل کنید یا نکنید. ذهن ناخودآگاه شما سازنده بدن شماست، اما شما نمی توانید آگاهانه آن فرایند سکوت درونی را درک کنید یا بشنوید. تجارت شما با ذهن آگاه شماست و با ذهن ناخودآگاه شما نیست. فقط ذهن آگاه خود را با انتظار بهترین ها مشغول کنید و اطمینان حاصل کنید که افکاری که به طور معمول به آن فکر می کنید بر اساس آنچه گزارش می شود دوست داشتنی، درست، منصفانه و خوب هستند. اکنون مراقبت از ذهن آگاه خود را شروع کنید، زیرا در قلب و روح خود می دانید که ذهن ناخودآگاه شما همیشه مطابق با تفکر عادی شما بیان، باز تولید و آشکار می شود. به یاد داشته باشید همانطور که آب به شکل لوله‌ای که از آن عبور می کند شکل می گیرد، اصل زندگی در شما با توجه به ماهیت افکار شما از درون شما عبور می کند. ادعا کنید که حضور شفابخش در ذهن ناخودآگاه شما به عنوان هماهنگی، سلامتی، آرامش، شادی و فراوانی در شما جریان دارد. آن را به عنوان یک هوش زنده، یک همراه زیبا در راه تصور کنید. کاملا باور داشته باشید که این امر به طور مداوم از طریق احیا کردن، الهام بخشیدن و پیشرفت شما جریان دارد. دقیقاً به این روش پاسخ خواهید داد، همانطور که باور دارید برای شما انجام شده است. اصل بهبودی ذهن ناخودآگاه آتروفی اعصاب بینایی را بازیابی می کند. پرونده مشهور و کاملا معتبر مادام بیر از فرانسه وجود دارد که در بایگانی گروه پزشکی لورد فرانسه ثبت شده است. او نابینا بود، اعصاب بینایی آتروفی و بیفایده بودند. او از لوردوز دیدار کرد و آنچه را که آن را شفابخش معجزه‌آسا می‌خواند در وجودش داشت. رولد، یک بانوی جوان پروتستان که در مجله مکار در مورد معالجه ها در لوردوز تحقیق می کرد و می نوشت، در ماه نوامبر سال 1955 در مورد مادام بیر می نویسد: در لوردوز با وجود اعصاب بینایی که همچنان مرده و بیفایده بودند، بینایی خود را باز یافت. پزشکان می توانستند پس از معاینات مکرر شهادت دهند که 1 ماه بعد پس از معاینه مجدد مشخص شد که مکانیسم دیدن در حالت عادی قرار گرفته است، اما در ابتدا تا آنجا که معاینه پزشکی فهمید او با چشم‌های مرده می‌دید. من چندین بار به لوردوز رفتم، جایی که من نیز شاهد برخی از معالجه ها بودم و البته همانطور که در فصل بعدی توضیح خواهم داد، بدون شک در بسیاری از مکانهای مقدس مسیحی و غیر مسیحی در دنیا
معالجه صورت می‌گیرد. مادام بیر که ما تازه به او مراجعه کردیم توسط آب معبد بهبود نیافت، بلکه توسط ذهن ناخودآگاه خودش که به عقیده او پاسخ داد بهبود یافت. اصل شفابخشی در ذهن ناخودآگاه او به ماهیت اندیشه او پاسخ می‌دهد. باور یک فکر در ذهن ناخودآگاه است. این به معنای پذیرفتن چیزی به صورت واقعی است. اندیشه پذیرفته شده به طور خودکار اجرا می شود. بدون شک مادام بیر با امید و ایمان زیاد به معبد رفت، زیرا در قلب خود می دانست که شفا می یابد. ذهن ناخودآگاه او مطابق با آن واکنش نشان داد و نیروهای شفابخش را همیشه آزاد کرد. ذهن ناخودآگاه که چشم را ایجاد کرده است قطعاً میتواند یک عصب مرده را دوباره زنده کند. آنچه که خلاقیت ایجاد کرده است میتواند دوباره ایجاد کند. با توجه به اعتقاد شما آیا برای شما انجام شده است؟ چگونه ایده سلامتی کامل را به ذهن ناخودآگاه خود منتقل کنیم؟ وزیر پروتستان که من در ژوهانسبورگ آفریقای جنوبی می شناختم روشی را که برای انتقال ایده سلامتی کامل به ذهن ناخودآگاه خود استفاده کرد به من گفت. وی به سرطان ریه مبتلا بود. تکنیک او همانطور که به خودش به من داده شده بود دقیقاً به شرح زیر است. چند بار در روز اطمینان حاصل می کنم که از نظر روحی و جسمی کاملاً در آرامش هستم. بدنم را آرام کردم و با آن صحبت کردم و به شرح زیر پاهای من آرام هستند. مچهای پاهایم آرام هستند. ساقهای پایم آرام هستند. عضلات شکم من آرام است. قلب و ریه هایم آرام هستند. سرم آرام است. تمام وجودم کاملا آرام است. بعد از حدود 5 دقیقه در حالت خواب‌آلودگی قرار می‌گیرم و سپس حقیقت زیر را تایید کردم. کمال خدا اکنون از طریق من ابراز می شود. ایده سلامتی کامل اکنون ذهن ناخودآگاه من را پر کرده است. تصویری که خدا از آن دارد من یک تصویر کامل هستم و ذهن ناخودآگاه من بدن من را کاملا مطابق با تصویر کاملی که در ذهن خدا است بازسازی می کند. این وزیر بهبود چشمگیری داشت. این یک روش ساده برای ایجاد ایده سلامتی کامل به ذهن ناخودآگاه شماست. روش شگفت‌انگیز دیگر برای انتقال ایده سلامتی به ذهن ناخودآگاه خود تخیل منظم یا علمی است. من به مردی که از فلج عملکرد رنج می برد گفتم که به دنبال تصویری واضح از خود بگردد که در دفتر کار خود می چرخد. میز را لمس می کند، به تلفن پاسخ می دهد و تمام کارهایی را که در صورت بهبودی معمولاً انجام می دهد انجام می دهد. من برای او توضیح دادم که این ایده و تصویر ذهنی از سلامتی کامل توسط ذهن ناخودآگاه وی پذیرفته خواهد شد. او این نقش را زندگی می کرد و در واقع خودش را در دفتر احساس می کرد. او می دانست که به ذهن ناخودآگاه خود چیزی قطعی می دهد که باید روی آن کار کند. ذهن ناخودآگاه او فیلمی بود که تصویر تحت تاثیر آن قرار گرفت. یک روز پس از چندین هفته شرط بندی مکرر ذهن با این تصویر ذهنی تلفن با تنظیم مجدد زنگ خورد و در حالی که همسر و پرستار وی بیرون بودند زنگ می‌خورد. تلفن تقریباً 12 فوت فاصله داشت، اما با این وجود او توانست به آن پاسخ دهد. در آن ساعت شفا یافت. قدرت شفابخشی ذهن ناخودآگاه وی پاسخگوی تصاویر ذهنی وی بود و در پی آن بهبودی حاصل شد.
این مرد دارای یک بلوک ذهنی بود که مانع رسیدن پیام عصبی از مغز به پاهای او میشد. بنابراین او گفت که نمیتواند راه برود. هنگامی که او توجه خود را به قدرت شفابخشی در خود معطوف کرد، قدرت را از طریق توجه متمرکز او جریان یافت و او را قادر به راه رفتن کرد. هرچه در دعا بخوانید با ایمان دریافت خواهید کرد. ایده هایی که باید به خاطر بسپارید. 1. ذهن ناخودآگاه شما تمام فرایندهای حیاتی بدن شما را کنترل می کند و پاسخ همه مشکلات را می داند. 2. قبل از خواب درخواست خواستی را به ذهن ناخودآگاه خود تحویل دهید و قدرت معجزه آسای آن را به خود ثابت کنید. 3. هر آنچه را که در ذهن ناخودآگاهتان را تحت تاثیر قرار می دهد در صفحه کیهان به عنوان شرایط، تجربیات و رویدادها بیان می شود. بنابراین شما باید با دقت تمام ایده ها و افکاری که درگیر آن هستید و در ذهن آگاه خود تماشا کنید. 4. قانون کنش و واکنش جهانی است. فکر شما کنش است و عکس‌العمل پاسخ اتوماتیک ذهن ناخودآگاه شما به فکر شماست. افکار خود را تماشا کنید. 5. تمام ناامیدی به دلیل آرزوهای برآورده نشده است. اگر در موانع، تأخیرها و دشواریها به سر میبرید، ذهن ناخودآگاه شما متناسب با آن پاسخ میدهد و از این طریق میتوانید از خیر خود جلوگیری کنید. 6. اگر زندگی خود را آگاهانه تایید کنید، اصل زندگی به صورت ریتمی و هماهنگ در شما جریان می‌یابد. من معتقدم که قدرت ذهن ناخودآگاه که این خواسته را به من داد، اکنون از طریق من آن را برآورده می‌کند. این همه تعارضات را برطرف می‌کند. 7. شما می‌توانید با نگرانی، اضطراب و ترس در ریتم طبیعی قلب، ریه ها و سایر اندام های خود تداخل کنید. ذهن ناخودآگاه خود را با افکار هماهنگی، سلامتی و آرامش تغذیه کنید و همه عملکردهای بدن دوباره نرمال می شوند. 8. ذهن آگاه خود را با انتظار بهترین ها مشغول کنید و ذهن ناخودآگاه شما با وفاداری تفکر عادی شما را خواهد ساخت. 9. پایان خوش یا حل مشکل خود را تصور کنید. هیجان موفقیت را احساس کنید و آنچه را تصور می کنید و احساس می کنید توسط ذهن ناخودآگاه شما پذیرفته می شود و آن را عملی می کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.